بودن که دهیم و بر سر نهاد، ندارد کسان روزگاران بیاد، ما ندارد کسان روزگاران بیاد. شعر از کتاب شاهنامه که به فرمایش بیرار گلی از ما آقای رامتین ظهیر در خدمت شما بخوانم. رخ پدر بر رسم کیان، بر سرش تاج زر، کمر بست و با فر شاهنشهی، جهان گشت و سر تا سر او را رهی. زمانه برآسود و از داوری، به فرمانی او دیو و مرغ و پری، جهان را فیزوده بدو آبروی، فیروزان شده تخت شاهی بدوی. منم گفت و با فرهی ای زیدی، همم شهریاری همم موبیدی، بدان رازی بد دست و کوتاه کنم، روان را سوی روشنی را کنم. نخست آلتی جنگو را دست و برد، در نامو جستن به گردان سپرد، به فریکی نرمو کرد آهنا، چی خود و زیره کردو چون جوشنا. چو خفتان و تیغ و چو برگستوان، همه کردو پیدا بر روشن روان. بدین اندرون سالی 50 رنج، بی برد و از این چند و بنهاد و گنج. دیگر پنجه اندیشه جامه کرد، که پاشند و هنگامی ننگ و نبرد. زیکتان و ابریشم و موی و قز، قصب کرد و پر مایده با و خز. بیا مخت و رشتن، بیا مخت و شان رشتن و تافوتن. آقای تقدیر تشکر. دیگر بار اسپان بیبستند و سخت، به سر بر همه گشت و بدخواه و بخت. به کشتی گرفتن نهادند و سخت.